آقا ما داشتیم اپل سید ها رو میدیدیم و من خیلی وقت بود یک سری اثرهای قدیمی رو میخواستم ببینم دوباره. بعد یهو یادم افتاد من بچگی یه چی دیده بودم که درست یادم نمیاد و مثلا یه همچین فوز داشت که نمیرفتن تو ویدیو گیم و اینا. بعد نتیجه گرفتیم اوکی احتمالاً گانس I don't fucking know 2016 ولی اینطوری بودم امکان نداره. چیزی که من دیدم فیلم بود. بعد 2013 به بعد خیلی از خاطرات بر من شفاف تره و رسیدیم به گنس 2019 و خودش شد 20 سال. یعنی من تقریبا هیچ از قضیه رو یادم نمیاد جزی که میگم خب اگه اینا میرفتن توی ویدیو گیم بعد تو ویدیو گیم میمردن بعد شروع کردیم تو که این چیه دیگه، این چیه من دیدم خوبه که باز یک سری بخشاشو ذهنم حذف کرده. what the fuck is this. بعد از اون طرف این باعث شد بخوام امیدوار باشم که آقا تجربه‌ام از گنز خراب نمیشه و نمیکنم، چون بعد سالها عملاً وقتی هیچی ازش نمیدونم و این همه هرچی اومده تایملاین اسپویل نشدم میدونم که یهو میتونم یه استارت خفن با قضیه داشته باشم و دوباره عشق کنم. و بخش اول رو که میدیدیم خوب در آورده بودم، یعنی واقعا هم داشتیم عشق میکردیم، لباس و وسیله و همه چی در اومده بود. اینطوری بودم که دهنت سرویس من بعد 14 سال یک سری جای تو رو هنوز کامل یادمه و ایول دیگه داره حال میده. حتی نوشتم برای خودم اون موقع که داشتم میدیدم که ایول آقا این از اون اثراست که تو به خاطر نوستالژی صرفا نگاه نمیکنی، خوبه اکچولی و بهت اجازه میده نه تنها نوستالژی ریده نشه توش چون اثر بده، بلکه بیشتر هم حتی حال بکنی. چون اینجوری ما اون چی دیدم، چون همیشه گفتم یه اثر بد باشه نمیتونه به کمک نوستالژی تجربتون رو بهتر کنه، مگه اینکه بخواید با کپیوم و اون خود نوستالژی نگاش کنید. و خب بگی نگی همچین اتفاقی افتاد، یعنی نتونستیم کپیوم کنیم. داشتیم با آریانا میدیدیم توی اسکورد و اون چند سال پیش مانگا رو خونده و گنس 2016 رو دیده. گانس من میگم گنس چون من جفتشو شنیدم ولی حالا گنس حالا یه ذره راحت‌تر بده همیشه. بعد دیدم اونم مثلا داشت عشق میکرد چون ندیده بود تا حالا و اینطوری بود که ایول من از یه لایو اکشن یه لایو ادپشن همچین چیزی میخوام و این قضیه پاچید از یه جا. کلیت قضیه اوکیه، ما جفتمون به عنوان یه چیز افتضاح و خیلی بد بهش نگاه نکردیم و دو حالت کلی به نظرم داشت که یا هی بیشتر گیر میدی و ایرادهاشو مثلا رو میکنی یا میگی به جهنم اوکی صرفا کانتنت بیشتر رو هم بده و باحالتر. ولی خب در نیامده، یعنی متاسفانه یه ترکیبی از جفتش انگار یه سری جاها. فیلم 2 ساعت خورده ایه، رسید به 1 ساعت. اول من اینطوری بودم که الان فقط 1 ساعت گذشته what the fuck، حس 3 ساعت داد. تا آخرین لحظه هنوز کانسپت قضیه باحال بود، یعنی قطعا دنبال خواهم کرد. حتی اون 2011 پرفکت انسر هم خواهم دید. حتی به نظرم از اون چیزایی که هر چقدر بد باشه ادپتیشنش میفهمیم مثلا چه پتانسیلی داره یا داشته و پیشو میگیری. آقا چه دنیایی باشه که طرف ساخته، چه تمام سوالایی که واسط مطرح میکنه و اون فاز روزآلود بودن همه اینا رو هم حتی اولش خوب در آورده بود، ولی یک سری جا به خاطر شکل کات موزیک استفاده کردنه و کلا هر کار تصمیمی که کارگردان گرفته بود ریده بود توش. چون اینطوری بود که یهو زوم میکنه روی چیزی که از اول معلوم بود، یعنی قطعا رو کچ میکردی، اگه کچ نمی‌کردی هم 5 دقیقه جلوتر میفهمیدی. خب چرا؟ خب من نمیفهمم. یعنی شکل ادیت و همه چی باعث میشه انگار تازه قابل پیش بینی که هست قابل پیش بینی تر بشه یا نمیدونم احمقانه بشه. یه سری جا فیلم هندی تور کرده است. همین الان که این چیزا رو دارم میگم اینطوری هم کاش این چیزا رو نسبت بهش نمیگفتم، ولی خب همین یه سری متاسفانه چیزایی که فیلم زور میکرد براش تاثیرگذار باشه نبود اصلا، ولی بقیه چیزها چرا. یعنی من اینطوری بودم که اوکی شخصا بعد این همه سال که مثلا دوستم پیشنهاد داده بود و من اون موقع هنوز به زور انیمه رو استارت کرده بودم، مثلا فرض کنید من گنس رو پیشنهاد کرده بود ندیدم و رفته تو لیست، وقتش حرفشو گوش بدم و از این لیست تموم نشدنی ها این مانگا رو در بیارم و بشینم بخونم. ولی خب یه ذره میگم یه ذره ادپتیشن بدی نبود ولی اصلا خوبم نبود. یعنی اصلا چیزی نیستش که مثلا بخوام همینطوری پیشنهاد کنم، یعنی باید انیمه مانگا باز باشید یا چه بدونم دنبال یه سری چیزایی باشید که یه سری کانسپت‌های باحال خودش جا بده، بتونه یه مقدار تماتیک باشه که تازه توی این قضیه به نظر مثلا یه سری جا کم کاری میکنه، یک سری چیزا رو زودتر خودش جان نمیده یا سریعتر عمق به خودش نمیگیره. هرچند نمیگم مثلا بده، اگه قرار بود اسلو برن جلو بره هم مشکلی نداشت، ولی خب چیز نمیکنه، اون خودشو نمیتونه بکشه بالا و سعی میکنه مثلا با یه سری چیزا دیگه هندل کنه که اصلا خراب میکنه، تو نمیدونی دیگه چی رو بگی. آخرش اصلا یه ترجمه داشت با من از طرف نشد که دوستان فیلم هنوز تموم نشده، گول نخورید. که خب واقعا گول نخورید دوستان، برید سراغ مانگا. من یادم اینو اون موقعی که دیده بودم مثلا تایمی بود که ما رو ماهواره میدیدیم، هنوزم یه همچین فرمتی هست، هنوزم خانواده چیزایی که میبینن رو ماهواره است، ولی مثلا ما هر چیزی که می‌خواستیم ببینیم اینطوری بود که آقا یه USB داریم، شبکه رو میزنیم ضبط،
که مثلا کسی تو خونه نیست یا مثلا میریم بازار روز و اینا برگشتنی بیایم از اون چیز ضبط شده بشینیم ببینیم، هم به بهونه که ضبط شده تبلیغات رو هم رد کنیم. یعنی یه موقعی همین الان میشینن مثلا یه چیزی میخوام ببینن، اون فیلم سریال هر چیه همون لحظه هم نمیبینن، بعضی موقع مثلا میزنن ضبط که اوکی بذار بعداً ببینیم که اون تبلیغات رو بتونیم رد کنیم. و حالا منم کاری ندارم که من هیچ کمکی نمیکنم در این قضیه اینا، مثلا کاری ندارم. ولی مثلا اون تایم چیزی که من یادمه مثلا یهو تبلیغات نشون میداد 1 ساعت و نیم تبلیغات نشون میداد ماهواره، مثلا 40 دقیقه تبلیغات نشون میداد، یه رو فیلمو نشون میداد دوباره تبلیغات. ولی مثلا تو ذهنم هک شده بود این فیلم. هر چیزی که میخوام بگم اینه هک شده بود و در عین حال یک سری جا اصلا یادم نیست ما ندیده بودیم. خب بخاطر اینکه چیزایی که من میدیدم یا مثلا اون تایم که فرصت بود اگر به یک زمان به خصوصی میرسید میگفتن خب آقا چون لقطه تو چیزی که داری میبینی دیگه بریم چیزی که خودمون می‌خوایم بزنیم ضبط کنیم. یادم نیست اصلا آخرش ندیده بودم یا هیچی، یعنی هیچی تو ذهنم نبود که قشنگ آخرش من همین میخندم میتونم. خب اوکی مشخصه چرا هیچی یادم نبود. چرا آخه؟ چون دقیقاً مثلا فایت آخرش یادم میاد ولی مثلا دو تا سکانس بعدترش یادم نمیاد. یعنی هم مثلا عجیبی شد دیگه، یعنی اصلا تجربه عجیبی شد. یعنی آخر نشستم اینطوری بودم که میگم من باز 2011 میشینم میبینم انیمه هم میگن یه سه جا باعث شده دیگه انیمه دیگه نداشته باشیم، از بس بد بوده یا چی دقیقاً نمیدونم، پیگیر نشدم چون میخوام اول انیمه رو ببینم. ولی مثلا من اون بیلر رو برمی‌دارم و سراغ مانگاش میرم. یعنی بنده خدا هر از گاهی یک سری فنا توی تایملاین میان که ای بابا ادپتیشن هم که نشد بشه و این اینجوریه اون اونجوریه، ولی هنوزم حس میکنم اونقدر چیزی ازش نمیدونم و هنوز حس میکنم تجربه رو خراب نکردم و هنوز میتونم سراغ مانگا برم و خیلی لذت ببرم. بعدم نمیاد از این فیلمه میشینم پرفکت انسرم میبینم، راجع به اونم ویدیو درست میکنم. ولی حدس میزنم یه نسخه دیگه بود انادر گنتس، حالا اونو باید بیشتر سرچ کنید خودتون راجع بهش، چون من میخوام ببینم مثلا اونقدر سرچ نمیخوام بکنم. مثل اینکه اون دقیقاً همینه ولی بهتر ادیت شده و 30 دقیقه فوتیج بیشتر هم داره. عملا خب انگار دایرکتور کات دیگه. حالا نمیدونم 30 دقیقه بیشتر یا 30 دقیقه کمتره دقیق نمیدونم، ولی مثلا شات اضافه داره، یه سری چیزا اضافه داره. احتمالاً بهتر بوده اول اونو ببینم، ولی خب اصلا پیدا نمی‌کردم. یا نه پیدا می‌کردم نه میدونستم. چون من این 2010 رو یادم بود. نمیدونستم مثلا یه پرفکت انسری هم داره، یا شاید اونم دیدم درست یادم نمیاد، چون همون موقع هم صحبت می‌کردم که من یه چند تا شات دیگه هم یادمه ولی نمیدونم چرا این فیلم نبود. حالا دارم قاطی میزنم، فالس مموری هر چیه، پیدا کنم دانلود میکنم میبینم، چون حوصله ندارم درگیر تورنت بشم. حالا مگه اینکه خیلی دیگه چیز عجیب غریب باشه. نظر شما چی بود راجع به گنز؟ مثلا تجربه شما چه شکلی بود؟ دیده بودید اصلا یا تازه فهمیدید که این اصلا لایو اکشن داشته اینطوری بوده فلان؟ اگه فیلم رو ندیده بودید سراغش برید. حالا چون اسپویل عجیب غریبی هم نکردم، البته این سراغش برید و من به همه پیشنهاد نمیدم، به کسی دارم پیشنهاد میدم که مثلا خب گنز حدس همینه، مثلا گنز میدونسته چیه، کلیک کرده روی این ویدیو و مخاطب اون اثره. اوکی خب تو برو ببینیم چه جوریه و بیا راجبش صحبت کنیم. آره خلاصه برید ببینید، بعد بیاید کامنت بذارید که ببینیم چطوری است قضیه. سراغ مانگا برم، سراغ چیزهای مختلف برم، ویدیوهاشون رو درست میکنم. امیدوارم عقب نیفته، اصلا نمیخوام عقب بیفته، چون عقب بیفته دوباره رو دوشم سنگینی میکنه، میشه مثل ویدیو زمستون که این چند وقت این فشار روانی رو داره بیشتر میکنه. اصلا من توی حالت بریک داونی قرار گرفتم، چون مثلا توی یه روز 5 6 تا ویدیو رکورد میکنم، دوباره 5 6 تا دیگه متنشون میخوام چیز کنم، بعد خستم میگم آقا این همه کارو تو انجام دادی اوکیه، بعد انگار توی حالت تاکسیک قرار گرفتم که آره یه کار دیگه هم بکن، چرا الان بیکار نشستی؟ قشنگ گیم انگار نمیتونم بزنم. من این ویدیو رو رکورد کنم احتمالاً یه مدت فاصله بگیرم و یوتیوب تا مثلا اون یه مدتی فاصله بگیرم فکر کنم تا موقع اصلا ویدیو اومده باشه، ولی بعد اون دوباره اوکی میکنیم. اینم البته بعد دوباره یه ویدیو آپدیت و مجزا میدادم، ولی اوکی دیگه آخر این ویدیو موند. هر چی هست کامنت کنید بگید. امیدوارم که از ویدیو لذت ببرید، خسته کننده نباشه، انرژی منفی من یا هر چی که هست تو ویدیو حس نشه. همین چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.